قصه رسن خروب در گوشه مسجد اقصا و غمگین شدن سلیمان علیه السلام از آن چون به سخن آمد با او و خاصیت و نام خود بگفت. پس سلیمان دید اندر گوشه‌ای نوگیاهی رسه همچون خوشه‌ای، دید بس نادر گیاهی سبز و تر، می رو بود آن سبزیش نور از بصر. پس سلامش کرد در حال آن حشیش، او جوابش گفت و بشکفت از خوشیش. گفت نامت چیست برگو بیدهان؟ گفت خروب است ای شاه جهان. گفت اندر تو چه خاصیت بود؟ گفت من رستم مکان ویران شود. من که خروبم خراب منزلم، حادم بنیاد این آب و گلم. پس سلیمان آن زمان دانست زود که اجل آمد سفر خواهد نمود. گفت تا من هستم این مسجد یقین، در خلل ناید ز آفات زمین. تا که من باشم وجود من بود، مسجد اقصا مخلخل کی شود. پس که حدم مسجد ما بیگمان، نود لا بعد مرگ ما بدان. پس که حدم مسجد ما بیگمان، نود لا بعد مرگ ما بدان. مسجد است آن دل که جسمش ساجد است، یار بد خروب هر جا مسجد است. یار بد چون رست در تو مهر او، هین از او بگریز و کم کن گفتگو. برکن از بیخش که گر سر برزند، مر تو را و مسجدت را برکند. عاشقا خروب تو آمد کجی، عاشقا خروب تو آمد کجی. همچو طفلان سوی کج چون می غجی، خیش مجرم دان و مجرم گو مترس. تا ندوزد از سو آن استاد درس، چون بگویی جاهلم تعلیم ده. این چنین انصاف از ناموس به، از پدر آموز ای روشن جبین. ربنا گفت و ظلمنا پیش از این. نه بهانه کرد و نه تزویر ساخت، نه لوای مکر و حیلت برفراخت. باز آن ابلیس بحث آغاز کرد، که بودم من سرخ رو کردیم زرد. رنگ رنگ تو سباقم تویی، اصل جرم و آفت و داغم تویی. هین بخوان رب به ما اغوی تنی، تا نگردی جبری و کشکم تنی. بر درخت جب تا کی بر جهی، اختیار خیش را یک سو نهی. همچون ابلیس و ذریات او، با خدا در جنگ و اندر گفتگو. چون بود اکراه با چندان خوشی، که تو در عصیان همی دامن کشی. آنچنان خوش کس رود در مکرهی، کس چنان رخصان دود در گمرهی. بیست مرده جنگ می کردی دران، کت همی دادن پندان دیگران. که ثواب این است و راه این است و بس، کی زند طعن مرا جز هیچ کس. کی چنین گوید کسی کو مکر هست، چون چنین جنگت کسی کو بیره هست. هرچه نفست خواست داری اختیار، هرچه عقلت خواست آری اصرار. داند و کو نیکبخت و محرم است، زیرکی زبلیس و عشق از آبدم است. زیرکی سباهی آمد در بهار، کم رهد غرق است او پایان کار. حل سباهت را رها کن کبر و کین، نیست جیهون نیست جو دریاست این. وانگهان دریای ژرف بیپناه، در رباید هفت دریا را چکاه. عشق چون کشتی بود بحر خواص، کم بود آفت بود اغلب خلاص. زیرکی بفروش و حیرانی بخر، زیرکی ظن است و حیرانی نظر.
عقل قربان کن به پیش مصطفی، حسبی الله گو که الله هم کفا. همچو کنعان سرز کشتی وا مکش، که غرورش داد نفس زیرکش. که برایم بر سر کوه مشید، منت نوح هم چرا باید کشید؟ چون رمی از منتش این بیر شد، که خدا هم منت او می کشد. چون رمی از منتش بر جان ما، چون که شکر و منتش گوید خدا. تو چه دانی ای قرار ای پر حسد، منت او را خدا هم می کشد. کاشکی او آشنا ناموختی، تا طمع در نوح و کشتی دوختی. کاش چون طفل از حیل جاهل بودی، تا چو طفلان چنگ در مادر زدی. یا به علم نقل کم بودی ملی، علم وحی دل رو بودی از ولی. با چنین نوری چو پیش آری کتاب، جان وحیاسای تو آرد اتاب. چون تیمم با وجود آب دان، علم نقلی با دم قطب زمان. خیش ابله کن تبع میر و سپس، رستگی زین ابلهی یابی و بس. اکثر اهل الجنه ابله ای پسر، بهر این گفته سلطان البشر. زیرکی چون کبر و بابدنگیز توست، ابلهی شو تا بماند دل درست. ابلهی نکو به مسخرگی دو توست، ابلهی کو واله و حیران هوست. ابلهانند آن زنان دست بر، از کف ابله وزرخ یوسف نظر. عقل را قربان کنند در عشق دوست، عقلها باری از آن سوی است کوست. عقلها آن سو فرستاده عقول، مانده این سو که نه معشوق است گول. زین سر از حیرت گر این عقلت رود، هر سو مویت سر و عقلی شود. نیست آن سو رنج فکرت بر دماغ، که دماغ و عقل روید دشت و باغ. سوی دشت از دشت نکته بشنوی، سوی دشت از دشت نکته بشنوی. سوی باغ آیی شود نخلت روی. اندرین ره تر کن تاق و ترنب، تا قلاووزت نجنبد تو مجنب. هر که او بی سر به جنبد دم به دم بود، هر که او بی سر به جنبد دم بود. جنبشش چون جنبش کزدم بود. کجرو و شبکور و زشت و زهرناک، پیشه او خستن اجسام پاک. سر به کوبان را که سرش این بود، سر به کوبان را که سرش این بود. خلق و خوی مستمرش این بود. خود صلاح اوست آن سرکوفتن، تا رهد جان ریزش زان شوم تن. واسطان آن دست دیوانه سلاح، تازه تو راضی شود عدل و صلاح. چون سلاحش هست و عقلش نببند، دست او را ورنه آرد زد گزند.